هر چقدر انسان داناتر باشد بیشتر میفهمد و بهتر درک میکند که الله سبحانه و تعالی چه ذات با حکمتی هست. الله سبحانه و تعالی 4 ماه را حرام قرار داده. ماه‌های حرام حرمتشون بیشتر است، همینطور که از نامشون هم پیدا هست، و حرمت ماه‌های حرام حتی در دوره قبل از اسلام هم برقرار بوده. حرمت ماه‌های حرام حتی در دوره جاهلیت هم برقرار بوده و خیلی از مشرکین بودن که در ماه حرام دست از جنگ میکشیدن. خیلی از مشرکین بودن که در ماه‌های حرام دیگر به گردن بندی و دزدی و چپاول نمی پرداختن و خیلی از مشرکین بودن قبل از اسلام که جنایت‌های خودشون رو در ماه‌های حرام پایان میدادن و بعضی هم می آمدن و ماه‌ها را بر اساس هوای خودشون جابجا میکردن. جنگ مثلا شروع میکردن رمضان یا شوال، مثلا می آمدن جنگ را شروع میکردن. جنگ برخورد میکرد به ماه ذوالقعده، جنگ هم تمام نشده بود، میگفتن خب امسال ذوالقعده را حلال میکنیم، به جای اون سفر را حرام میکنیم، جابجا میکردن. الله سبحانه و تعالی فرمود انما النسیء زیادة فی الکفر، جابجا کردن ماه‌های حرام این یک کفر اضافی است. اونها کافرن و بر افزون بر کفر عادیشان کفر اضافی هم دارن مرتکب میشن، چرا که تغییر خلق الله یکی از سنگین ترین گناهان هست. این که انسان بیاید و دست بزند به مخلوقات خدا اونجایی که اجازه و اذن آن صادر نشده است. در بحث یک فرعی بزنیم بر همین موضوع، برادران و خواهران، مخصوصا خواهران دقت بکنن به این مطلب. مثالی من برای شما میزنم در بحث تغییر خلق الله. زمانی که ابلیس آمد و به سبب خلقت آدم احساس کرد که او کم آورده و در برابر آدم امتیازش کمتر هست، او از سر حسادت آمد و در مقابل الله سبحانه و تعالی گردن فرازی کرد و بیادبی کرد و قسم خورد برای اینکه من و شما را گمراه بکند. یکی از مفاد قسمهایش که میگفت من اینها رو گمراه میکنم، گفت که من آنها را وادار میکنم به این که مخلوقات و خلقت تو را عوض بکنم، خلقت تو را عوض بکنم، راضی به کار دستتون نباشن، راضی به هنر تو نباشن، راضی به زیبا سازی تو نباشن و خودشون بیان دخالت بکنن. این خیلی گستاخی بزرگی است، جزء مفاد قسم ابلیس هست در باب کندن موی ابرو، کندن ابروی زنان که امروزه متاسفانه بسیاری از پسران هم دارن این کارها را و مردها هم این کارها را دارن انجام میدن و این خیلی زشت هست. رسول صلی الله علیه و سلم به کسی که ابروی خود را بر می دارد و اون زنی و اون آرایشگری و اون مردی که می آید و تلاش می کند برای این که ابروی دیگران را بردارد، رسول صلی الله علیه و سلم فرموده که خداوند اونها را لعنت کرده. چرا این گناه، این اخطار سنگین، چرا این همه توبیخ سنگین برای یک چیز ساده؟ خیلی ها نتونستن این حدیث را هضم بکنن و گفتن این ممکن نیست که به خاطر کندن ابرو الله سبحانه و تعالی لعنت بکند بر کسی، چون لعنت یعنی محروم از رحمت الله هست. این در همین باب هست، در باب تغییر خلق الله، در جایی که اذن و اجازه الله نیست. کسی که می آید و دست می زند به ابروی خود، کسی که می آید و دست می زند به دندانهای خودش و فاصله می اندازد بین دندانها، و کسی که می آید موی سر خود را پیوند می زند و این گونه کارها انجام می دهد، او به طرح و طراحی الله راضی نیست، او به هنر الله راضی نیست، او به دستکار الله راضی نیست و می خواهد که بهتر بکند، می خواهد دخالت بکند و تغییر بدهد. به خاطر این هست که ابلیس همچون عالم بوده، او یک دانشمند هست، او یک عالم هست و خوب میداند که چه چیزی مورد سبب نارضایتی الله می شود. به همین خاطر قسم یاد کرد که من اینها را تشویق می کنم برای اینکه خلق تو را تغییر بدن، برای اینکه دخالت بکنن در قراردادهای تو، اون جایی که اجازه داده نشده، جایی که خود الله و رسول آمدن اجازه دادن و اجازه صادر شده که دست زده بشه،
یا عملا رسول الله دست زده به آن، مثل کوتاه کردن موی سر، مثل کوتاه کردن سبیل و این مسائل. اینها چیزایی است که در واقع استثناء قرار داده شده از قاعده کلی، و اگر نه اون جایی که ممنوع شده این کار خطرناکی هست. یک مثال بود، خواهران دقت بکنن، دنبال هوسها نرن، دنبال این که مردم بگن بله زنی یا دختری اگر ابروی خودش رو بر نداره خیلی ها بهش طعنه میزنن، میگن تو چقدر بی اهمیت هستی به خودت، تو چقدر به زینت و آرایش توجه نمی کنی. زینت و آرایش جایز است برای شوهر و در محدوده اجازه شریعت، این جایز است، نه هر چیزی که من و شما دلمون خواست. امروز شما میبینید که چقدر صدمات به خودشون وارد میکنن برای این که بیان و بگن بله ما بینی خود را عمل کردیم. خیلی ها حتی بینی خود را عمل هم نمیکنن، چسبی روی بینی خود میزنن که به مردم بگن ما عمل کردیم. چقدر انسان توهی شده از ارزش. ما جنس ما ارزش دارد، وجود ما، ولقد کرمنا بنی آدم. بنی آدم وجودن ارزش داره، نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. تن آدمی شریف است به جان آدمیت. سعدی میگوید در ابتدای این شعر. ما گم شدیم و فکر میکنیم که حالا یک چسبی روی بینی خود میزنیم ارزش پیدا میکنیم. چقدر انسان خود را توهین میکند به بنیه بشریت، توهین میکند به انسانیت این گونه کارها. خب مردم در کارهای خودشون آزاد هستند، کسی حق ندارد رو سر مردم چماق بگیرد برای اینکه شما این کار بکنید نکنید، ولی اینها سفارشات هست، اینها چراغ هست، اینها تابلو هست، اینها برای این است که ما گم نشیم، ما توی چاله ها نیفتیم. اگر کسی به اختیار خودش میخواد تو چاله هم بیفته، کسی حق نداره مردم رو مجبور به کاری بکنه. در هر صورت 4 ماه از سال حرام اعلام شد.